سلام علیکم دوستا. امروز دو موضوع را خدشم گپ مگم. یک موضوع که یک دوست شکایت داشته که از دیست فیسبوک ورا مگم دویم یک نقل تاریخی جنگی اشغال امریکا ویتنام را اشغال کرده بود و جنگی انقلاب مردم ویتنام که برای آزادی خود جنگ میکرد. یار دو قصه را کنجگه شما منو. اولنا شی خوی تربط کی قد یک چند دانه دوست رخ برخ شدیم گفتیرشته یک جای نشته بیا یک لحظه بیشی یا خم بودد منی موتر ششتیم چای خوردیم چای سوزیلیم بودار یا نقل قدر شد. البته نقل فالتو نبود، تمام نقل جامعه بود، نقل اجتماع بود، نقل مردمی حضره بود، نقل گذشته و نقل موجوده و نقل آینده. دلای بیخیم و درد داشت. یک دوست مو گله کرد گفت یاره در فیسبوک بسیار بدحالیه. وجه ازی چی مقصد وجه ازی خیلی که دگیر یک دیونه شمشیر کی باید خوار کس درای شما نیست دیگه. گفت مطلب تو چیه؟ گفت ممی موبایل دل دیست هر با سواد و بے سواد است و هر کس کی جرنالیزم را صحافت را مفهمه هم موبایل دیست چیه که نمفهمه هم موبایل دیست چیه. پورے پاکستان و افغانستان ٹک ٹاکر جوړ شده، هر کس بلاگر جوړ شده. گیلام نام شده که هر کس اختیار داره. البته یک بلوغ آدمانم فهمه که ما چی کس اختیار دارم تا چی حد را باید گپ دیم موشه دیگه. اون گفت نه یار ما خصوصا بلیم جی دوکری بسیار قار نمایه تا نام قادر نایل را بگری گفته زو دنیا فیسبوک پورا سک باشه که غوغا و که غوغا تا نام سید رضا را بگری که فیسبوک پورا سک باشه که غوغا و که غوغا تا نام ولایت فقیر بگری یا خامنه ای را بگری اینمی تر فیسبوک پورا سک باشه که غوغا و که غوغا. ما بس میاره اصل امو آدما کی گپ یاد نداره امولا خو غوغا نه دزدی چیزا اگر مو شما مثلا حوصله خو پست کنی بس مو کار مو پیش نمونه مو باید اما قصد کی د زندگی خو یاد داره باید مردم را بگی مردم سرش درکشنه و این معلوم دار. البته او بسیار بدگمان زد گفتمونا کی ایکیشی ٹیم نہ داشته ده که تربیت میده امونا هی زیاد دو کرینه ما گفتم ما نو ترم است لیکن امو کسا کی گورش سفید شی بیراری کلان شی بابی شی ایکی شی خوار شی عزت نداره. خو امونا نریش سفید دیگاره نه بیراری کلان دیگاره نه بابی دیگرور نه خوار مادر دیگرور احترام نه هیچ کس هم اونا این میتره دیگه. هر کس کی خودون چی عزت و احترام داره خانوادی شی و دیگر عزت احترام بونه ازی باید ما شما گله نکنی. البته ما گفتم که امو نقل رزگی خور کدم گفتم که ما رضا بودم قد یک دوست کو قد رشته دار کو پین ددیس ما بده که زدم او د پس گوش لگی دنیا را خون گرفته بود خانه آمد قد کالای پر خون کو ایکیش خانه آمد رضا بودم دیگه یار ششم می خواندم یافتم یزدان خان اسکول د چمندی بعد اسټیشن کلاس جنگ کدم گردیم حالانکه ما د میکیم مقار شد چپلاق زد مرا شرم نمخری امو قچی زده که تمام ازیر پرز خون که دیگه ما که مگم خط نوک قلم زدم کس باور نه ده پیش از خانم کلانا مر خود چپلاق کوی کد که دوام زد مرا زوی چاقو میزنی که فلان دینگ هرش تلاشی که چاقو دگیر منا بود. خلاصه ایکی پرسان که کی تو چره زده ایرم ما که میکی دا ایکی آدم را داوستن ایکی هم گفت او بچه ام سگ بله وشتور کام غو نه وشتور یه دقم شنی هیچ قصدش نه خو ما ایر نمو فهمیدم تا کی از چیم خوش کدم که وشتور که است خار کلو خوش داره دست تا خار زیاد مخره وشتور درو خوردر یه سگ دبله دان چی توپ کده کچم نه غو میزنه که غو میزنه امیر ما از چیم خوش کدم با خدا که وشتور چمک لاده
چیمگم نمیزنه. ما یه دوست هم گفتم امو کساکی وقت سر بوری هم امو کساکی گبی خوب پیچ یاد نگرفته گفتیش تو که کیش وقتی تربیت دیش نداشته در کارهای خود خود مصروف بوده تو در گب همزنا چرا کار کمای تو همزنا هیچ کار خو نہیں رو تو گب خوب بگی تو کوشش کو مدلل گب بگی تو کوشش کو خوب گب بگی تو کوشش کو که گبای تو فایده مردم باشه تو بلیز و کار تو نہیں دیگه یعنی بھی تر امار کس کی فیس بک سب جوړ مشه امو تمام باید مقابل دو وشتر ولی ریاکشن کنه که هیچ قصدش نکنه هیچ خب بگره بعض آدمان نام آدم را گرفته خود چمونه لیکن خبر داره که جواب ملاو نموشه شد هیچ ریاکشن نموشه نه بس خودون چی مو فهمه که ولا مو خودرون غلط کار میکنه لہذا ما دا بعضم از تمام کسایی که ویدیو آدم رو توغنه از دیگرو را فیس بک شمی خانه هر چی بعد آدم باشه دو نزدین هم خوار مادر شی هم نگاه شي یکا بابی شي راغای شي هیچ کس قصور نداره مو آدم کی یگو پوست ہونا تمام کارم گیا بس اگر مو شما دلیل بگی منطق بگی تا مقابل هم تو پوست ازو مقابل نوشته شي مقابل ویدیو شي مقابل ویلاگ شي اسلام سره د بیخي مفایده د مخالف و موافق د تمام شي فایده امیدوارم کی بلیم زی تمام غور کرده البته قصه ویتنام و امریکا ای طرح کی وقتی امریکا از دستی ویتنامیا تنگ آمد ویتنامیا دیگه اراده کرده بود که رقم شنه ما آزادی میگیری امریکا را خون دا کتوب کرده بود خدا دا بینی رسنده بود تو خیلی موری ازا بودی وش موبودک ممدلی کلی رکی امریکا رایی کد که برده ویتنام جنگ کو ممدلی کلی نرفت امو بوکسری انٹرنیشنل بوکسر او که نرفت تو امریکا دا جیل انداخت دیگه امریکا را کستا ویتنامیا بسیار دا قاسه سر شاو داده بود یک قوم کی اراده کرد یک قوم کی راسکدنی همت داشت غیرت داشت یک قوم کی آزادی هدف چی بود یک قوم کی از خود خو هدف تر بره هدف کو جنگ منا قربانی میدن و دیگه رای زور کس گرفته نمیکنه خب زنای ویتنامی سوب د کمپای زنا د قشلاق زنا د قشلاق عسکری یا چونیا زنا مورفت جارو مکات برتنا ازدار مشوش پیلا میلی ازدار مشوش کالا مالا ازدار مشوش هر چیز د چی مخروش مکات شاه ونو خاتونو تفنگ گرفته بلیم دو کمپ حمله مکات یہ تر قتل عام مکات کی امریکا را بخی امو اچول چه دیات چه ورده بود بسیار تنگ کده بود امریکا را بخی بیزار کده بود امریکا هم د غم مندت بانه میں خواست که چطور جان خبر کنه چطور تسا کنه چطور فرار کنه چطور جان شاٹ کنه با عزت تو تا کنه دیگه یک بین ازنا مذاکرات شروع شد ویتنام یک هیئت 4 نفری یا یک 4 نفری ڈیلیگیشن یا وفد جوړ کده د فرانس د پاریس یا پیرس رئی کد کی قد امریکا یا مذاکرات کنه انٹیلیجنس ایجنسیای امریکا یا استخبارات امریکا بگم اینا برای هیئتی 4 نفری ویتنام کی دو زن بود دو مرد برای زنا بسیار ٹاپ ہوتل بہترین لکس ہوتل گرفته بود و مینوی خوراکشم بسیار اعلی بود دیگه یک چیز د قول میش تذکر بدم کی توقین دو زن دو مرد من ڈیلیگیشن چی من هیئت چی من وفد چی نه از مو کی بود خدا بیامرزه خدا رحمت کنه بابا مزاری رحمت الله علیه همیشه قائل ازی بود که زن و مرد باید حیثیت چی برابر باشه من ازا از گاه تا گاه حالی وقت ازونی که دمو تاریخ رو دوباره تذکر بده از گاه تا گاه زنا بسیار حیثیت خوب داشته بوده البته یہ کہ گئے ازگیری مرتکو گډوډ بشه گئے ازگیری خود خاتونو گډوډ بشه از آزادی سو استفاده نو یا دب علایده یا دیگه ویتنام هم که دو زن دو مرد ایک ڈیلیگیشن رہی کده بود وقتی که اینا د میدان هوایی پیریس یا د پیریس ایرپورٹ د میدان هوایی پاریس میرسه امریکایا د استقبال زنا مایا بسیار موترای گران میاره د استقبال زنا اینا رو مگه که مو برایشون بسیار لوکس هتل گرفته بسیار کناکای اعلی برشون بندوبست کردی تخت خواباشون بسیار درجه یکه با اینکه بورشون رو ببره اینا معذرت منه امزو
میزونا یا مزو میزبانا امریکایی کو معذرت منا مگمو قدسم نموری مگچر نمورین مگمو دا گید گوشه شهر پاریس یا پیرس دا ایگو دیهات ایگو تنه سٹوڈنٹ چیز ویتنامی برے خاندو امدا مو موری دا کمرے زو امریکایا مگا جائے زو تنگا 4 نفر شموین مگا خیرہ مو اموجی موری وقتی کی مو دا قد شمو جنگ منیم مو دا کوا خاونی دا غارا خاونی مو علاف مخری مو تای سر مو ایک چیز نیا مو دا بلی ملیافم نیا دا بلی خوی کمبلم نداری مو اموجی موری اون اموجی قدم زو تیر منی مزی پرسان منا امریکایا کی شمو چرا قد ازمو نمورین یہ ویتنامیا مگا کی انقلاب قد عیاشی یکجای شدن نمیتنا انقلاب قد سرمایہ یکجای شدن نمیتنا وہ کہتے ہمیں زندگی ویتنامی ہمیں ثقافتی سرسخت بدو ثقافتی زحمت کش بدون خرمو نگاہ منی وہ اگر راحت طلب شدی ممکنہ زندگی میں اگر ایگو تغییر ہما دیگو آسائش ہما ممکنہ کہ وجدان مو ہم تغییر پائے دا وجدان مو دا ضمیر مو ہم تبدیلی پائے از خاطر مو دا مجھے ہاتھ مرے مگر کی بس میٹنگ چکارن فلانی روز میٹنگ مگر تو چھوڑ دا زور سمو نستے مو دا تاریخ دا وقت دا مجائی میٹنگ نستے اینمی میٹنگ اینمی مذاکرہ اینمی ملاقات نتیجے شی جنگ بندی بینی امریکہ و ویتنام مشا ویتنام آزاد مشا مردم اختیار کو نگرا مردم ویتنام اختیار وطن خور ازگیری امریکایا نگرا و امریکہ وری قدرت دزانو در بایا خم مشا پیش ویتنامیا وہاں ویتنام رہی لکدا نکنتی بات بایا دروز خدا حافظی دا ایرپورٹ باز حیات امریکائی مایا قد ازنا خدا حافظی منا دیست خو پیش منا کی چمبا بیدا قول بیدا یا دیست بیدا امو کلانی حیات ویتنامی مگا کی مو تابالی دشمنی مردم مو مور اختیار نہ دا کہ مو قد شمو چمبا بیدی تو وقت کس کی دا قوم کو بندوازا مبا مزاری نمو گفت غیر منافعی شما دیگر منافعی ندارم غیر از مفاداتی از شما دیگر مفاداتی از ندارم با این رهبرای حالی را توخید گفت مو برای امریکایی کلانی حیام دی دیلیگیشن گفتم سربرایشی گفت مو برای زی نم دی که مو دیست خود دیست از شما بیدی های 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 چی گواه قوما صدقی رهبرای مخلص مو برای زی نم دی که دیست خود دیست از شما بیدی مو برای امزیم دی که اختیار زندگی و خاک و از شما بگری ہر کس کی ضمیر کو سودا منا وطن کو ہم سودا لیتا یعنی قولی کلانی دیلیگیشنی ویتنامی دا وقت خدا حافظی دا ایرپورٹ پیرس دا میدان ہوائی پاریس بنا دا مدہے افتاد یک دنا جنرال انقلابی ویتنامیا دنامی جنرل جیاب ای دا یک از کشورهای عربی دا پایتخت شمورا دا دارالخلافه شمورا دا اونجی قد انقلابیای عربا قد انقلابیای فلسطینیا ملاقات میں وقت کی وہ زندگی رہبرائی فلسطین زمین کرنا موٹرائی جرمنی تائی پائشی بوٹائی کوبائی دا پائشی سگریٹی سیگار سیگاری کیوبا دا دیس چی
کالاهای ایټلی د جان شي، خوشبوهای فرانسوي هم زده. جنرل ضیاب کی جنرل انقلابیای ویتنام بود مگر شما انقلاب شم کامیاب نمشه. گارنٹی می ده مگر شما د آزادی نمیرسین. عربا مگر چرا مگر او بغاوت که بغیر شعور باشه، او د دهشتگردی، د دهشت افغانی، د تروریزم بدلی میشه. و او بغاوت مشکل قوما اینی گبا به خدا د کروڑا روپیه پیدا نمیشه. و او بغاوت که بلی شي بارش و باران مال و دولت بشه، قایدین چې دوست جوړ میشه. اینی گبا ازیار ما نوشته کدم جنرال ضیاب را که خیانت نشنه وقت ایگو گبس پیش خود خو نگم قدر شما. او بغاوت که بلی شي بارش یا باران مال و دولت بشه، قایدین چې رهبرای شي دوست جوړ میشه. اگر یگو کس ادعا انقلاب رمونه یا دعویدار انقلاب است مگر د محلات، د قصرها، د آپارتمان، د بنگلاها زندگی منه غذاهای رنگارنگ را مخوره و یک زندگی پرتعیش و زندگی پر عیش و نشاط را داره، لیکن مردم شی د کمپا زندگی منن و برای زنده مندو محتاج کمکای بین الملل، محتاج بین الاقوامی کمکا هستن. بس بفهمین چیز بفهمین قوما گوش کن به خدا گریه دم مایا. بس بفهمین که او رهبری، او لیدرشپ، او قایدین دروغکدنی اصلا انقلاب آوردنی نیه. و رهبری که کامیابی انقلاب اصلی هدف و منزل شي و مقصد شي هجنیه، بغاوت شي بالکل کامیاب نمشه. قوما علمی نقل انقلاب را قدشون کردم، انقلاب ویتنام را، انقلاب مردمی ویتنام را که چیم شي د کومک، د خوبیا، د سرمایه، د نال، د تعیشات کسش نبود. و یہ کی امدو کتابہ کی نقل حوالہ د تشکیل بری شما ترجمه کدم د حاصل کی نام اولہ کتاب است که سٹینلی کارنوف نوشته کده ویتنام ای هیستری، ویتنام یک تاریخ. دویمنیش که خود جنرل ضیاب نوشته کده پیپلز وار، پیپلز آرمی، جنگ مردم، فوج مردم، نیروی مسلح مردم. و سیمنه کتاب ریچت آف دا ارتھ که فرانسیس فینن یا فرانس فینن یا د فارسی فرانسیس فانون تلفظ میشه او نوشته کده. اینی از سه کتابه که اینا همیشه دمجی کتابه انقلابای جهان را خاص طور پر فرانسیس فینن که است نه فرانس فینن این انقلابای جهان را دم ریچت آف دا ارتھ تجزیه و تحلیل کده. و بلی امجی دمیسه کتاب ابھی عرصیم جنا زور داده که هر انقلاب که رقم رهبرای غزه شد برین توخن رهبرای غزه را کی در رشوت خوری مخته کده، کی در پیسا مخته کده. زن یاسر عرفات یهودی بود. هر لحظه خبری، هر خبری PLO فلسطین لیبریشن ارگنایزیشن را در اسرائیل میداد. هر رهبر، هر انقلاب وقتی که د پیسه نزدیک شد، د عیاشی نزدیک شد، اخلاقیات انقلاب نمیه که انقلاب از پیسه، از تعیش باید دور بشه. وقتی که یک لشکر آمد موینج د زیرزمینی دوستا اونا را جای داد. یک دوست از حسین افغانی از دنمارک آمد. اینا تمام چی بسیار لگندت دانسای پشتو توغم کرد. و خدا رحمت کنه حسین افغانی را. حسین افغانی گفت قوما بابا جان چیکار منین دارم؟ مردم از سنگر آمده اینج پیش شما یک چند دیر دمراست یا پناه گرفته، شما اینا را در دانسای پلمای پشتو
السنگر بیزارنی علمی نقل را کنجریشم کدم یک بلو گبا بود که میخواستم بگم در غول غول چی نگفتم نقل را سوچه و خالص بریشم کدم اینالی خودون شم تجزیه کن خودون شم تحلیل کن خودون شم بفهمین که رهبر کیه کدام نهضت کدام تحریک کدام موومنٹ کامیاب میشه و کدامشی نامشه